تا حالا شده یکی جلوی جمع یه جمله بگه و یهو بدنت داغ کنه؟ انگار اتاق یه لحظه ساکت میشه. نگاه‌ها میچسبه به تو و تو توی 1 ثانیه کوچیک میشی. ارزشش رو داره بدونی اون لحظه فقط توهین نیست. یه تلاشه برای پایین کشیدن جایگاه تو توی جمع. و بدترش اینه که اگه همون لحظه طبق غریزه واکنش نشون بدی، اگه عصبانی شی یا شوخی عصبی کنی، دقیقاً همون کاری رو میکنی که طرف مقابل میخواد. توی این ویدیو 6 تا تکنیک خیلی ساده و کاربردی بهت میگم که وقتی یکی میخواد شرمندت کنه، کنترل رو پس بگیری. نه با داد و بیداد و نه با بحث طولانی. فقط با چند حرکت کوتاه که تمرکز رو برمیگردونه سمت خودشون. اینها برای بدجنس بازی نیست، برای مرزبندی و دفاع از خودته. چرا شرمنده شدن انقدر سنگینه؟ چون مغز ما شرم رو مثل خطر واقعی تفسیر میکنه. مثلا یکی میگه باز تو حرف زدی؟ یا چرا این لباسو پوشیدی؟ و بدنت میره روی حالت دفاع که اونجا ضربان قلبت بالا میره، صدات میلرزه، ذهنت خالی میشه. دلیلش ساده است. از قدیم بیرون افتادن از جمع یعنی از دست دادن امنیت. پس مغز داد میزنه که همین الان توضیح بده. دفاع کن، یه کاری بکن، نذار ضعیف به نظر بیای. ولی دقیقاً همین واکنش‌های عجولانه است که طرف مقابل روش حساب کرده. ببین، هر چی سریعتر بخوای ثابت کنی من اون چیزی که میگی نیستم، یعنی داری با سبک ذهنی اون بازی میکنی. پس قانون اول اینه: قبل از هر حرفی زمان بخر. نه مثل آدم ترسیده، مثل آدمی که کنترل دستشه. برای زمان خریدن این کار رو بکن. مثلا طرف تیکشو انداخت، تو صورتت رو خنثی نگه دار. نه لبخند عصبی، نه هخم. نگاهت رو ندزد. یه نفس آروم بکش و توی ذهنت تا 3 بشمر. 1 2 3. همین مکس کوچیک فضا رو عوض میکنه، چون همه منتظر واکنش تو هستند. وقتی واکنش فوری نمیبینن، ناخودآگاه نگاه‌ها برمیگرده سمت کسی که حمله کرده. اون طرف معمولاً شروع میکنه خودش رو جمع کردن. بابا شوخی کردم، چرا اینجوری نگاه میکنی؟ و همین یعنی تعادلش به هم خورده. بعد از مکس میریم سراغ قانون بعدی که نباید بری تو فاز توجیه کردن. به جاش روی خود رفتار دست بذار. خیلی طبیعی و آروم میتونی بگی میخوای دقیقاً چی بگی؟ یا اینو برای حل مسئله میگی یا برای اینکه منو جلوی بقیه کوچیک کنی؟ یا الان از این حرف چه نتیجه‌ای میخوای بگیری؟ نکته اینه که تو نگفتی من مقصر نیستم. گفتی این مدل حرف زدن چیه؟ و زمین بازی کلاً عوض میشه. تکنیک بعدی که خیلی هم ساده است و خیلی جواب میده، دوباره بگوه. مثلا طرف یه جمله تند میگه، تو کاملاً آروم میگی ببخشید میشه دوباره بگی؟ بعد هم سکوت. اکثر آدم‌ها وقتی مجبور میشن حرف زشتشون رو تکرار کنن، میفهمن چقدر بد به نظر میرسن. یا جمعش میکنن یا عقب میرن. مثلا نه ولش کن، هیچی. همین هیچی یعنی تو بدون دعوا کنترل رو گرفتی. بعضی وقتا طرف روی یه چیز واقعی دست میذاره. دیر کردی، اشتباه کردی، یه سوتی دادی. اینجا لازم نیست خودتو خرد کنی یا بترسی. میتونی کوتاه و بالغ بگی آره دیر شد، درست میگی، بریم سر اصل حرف. یا آره اونجا خوب نگفتم، الان درستش میکنم. این همون تکنیک مالکیت هوشمندانه است. وقتی تو از واقعیت فرار نمی‌کنی، اون واقعیت دیگه سلاح نمیمونه که تخریبت کنه. خیلی وقتا این حملات برای جمعه، نه برای تو. یعنی طرف میخواد با کوچیک کردن تو خودش رو توی جمع بزرگ کنه یا توجه جمع رو بگیره. پس تو هم باید بلد باشی فضا رو سالم نگه داری. 2 جمله کم ریسک که کمک میکنه اینه. یکی این که بگی بیایید محترمانه حرف بزنیم تا مسئله حل بشه. دومی هم اینه که محکم مسیر رو برگردونی به اصل موضوع. اوکی، برگردیم به اصل موضوع. چی رو باید حل کنیم؟ تو داری نشون میدی دنبال نمایش نیستی، دنبال نتیجه‌ای و این تکنیک مدیریت جمعه. تکنیک آخرم اینه که یه سری آدما با واکنش تغذیه میشن. خشم، دفاع، شوخی یا هرچی. برای اینها بهترین حرکت قطع دسترسیه. خیلی ساده میگی من با این لحن ادامه نمیدم. بعد یا بحث رو میبندی و میری جلو یا مکالمه رو ترک میکنی.
یا تمرکزت رو میدی به کار یا آدم دیگه. این قهر نیست. این یعنی این مدل تعامل ارزش وقت منو نداره. هر تکنیکی هم بلد باشی، اگه یه حس خجالت حل نشده توی ذهنت وجود داشته باشه، طرف مقابل میتونه روش مانور بده. یه تمرین کوتاه بهت میگم که خیلی اثر داره. 3 چیزی که ازش خجالت میکشی رو بنویس. بدن، پول، گذشته، رابطه، هرچی. برای هر کدومم یه جمله پذیرش بنویس. مثل آره این بخش زندگیم کامل نیست، دارم روش کار میکنم. یا جملات دیگه ای از این دست. وقتی خودت با واقعیت‌هات صادق باشی، آدما سخت‌تر میتونن ازشون اسلحه بسازن و به سمتت نشونه بگیرن. گاهی اوقات هم باید یه جمله کوتاه بگی و تموم. نه سخنرانی و نه توضیح اضافه. 3 تا از اون جملات رو برات آماده کردم. 1. الان داری سعی میکنی کی رو تحت تأثیر قرار بدی. 2. این حرف کمکی به بحث میکنه یا فقط میخوای تحقیر کنی. 3. اگر نکته‌ای داری محترمانه بگو، وگرنه ادامه نمیدم. همین، کوتاه و تمیز، بدون جدل. بعد از مکث و برگردوندن شرایط به نفع خودت، دنبال برد نمایشی نباش. بهترین پایان اینه که تعامل رو ساده تموم کنی. یا موضوع رو جمع کن و برو جلو، یا مکالمه رو ترک کن. یا توجهت رو بده به نفر یا کار دیگه. یادت باشه، وقتی توجه رو پس میگیری، بزرگترین اهرم رو پس گرفتی.